سلام به شما دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدید به آموزش وردپرس. امروز میخوایم با مباحث پایه وردپرس شروع کنیم و طریقه نصب و راه اندازی وردپرس رو با هم داشته باشیم. چیزایی که ما نیاز داریم برای نصب وردپرس و بالا آوردن وردپرس روی لوکال هاستمون، ما نیاز به یک نرم افزار داریم که روی سیستم ما یه لوکال هاست ایجاد بکنه، مثل نرم افزار ومپ سرور یا زمپ که من الان به صورت پیش‌فرض ومپ سرور رو نصب دارم. و وقتی ومپ سرور که نصب میکنید ران کنید، یه چند ثانیه که صبر کنید، اینجا آیکون ومپ به رنگ سبز در اومد، یعنی که برنامه کاملا آماده استفاده هستش. خب الان با هم بریم و از وبسایت وردپرس رو دانلود کنیم. خب اینجا شما نیاز دارین که وارد گوگل بشین، سرچ کنید وردپرس. اولین سایتی که میاره به آدرس wordpress.org وبسایت وردپرس هست. وقتی که بازش کنید، جدیدترین نسخه وردپرس رو اینجا برای دانلود قرار داده. روش کلیک میکنید و منتظر میشید تا فایل دانلود بشه. خب فایل ما دانلود شد. خب وقتی که شما ومپ سرور رو نصب میکنید، گوشه‌ای که به صورت دیفالت نصب میشه یا اونجا موقع نصبش شما میتونید انتخاب کنید داخل چه گوشه‌ای نصب بشه. برای من داخل درایو C نصب هست، گوشه ومپ، گوشه www و اینجا یه پوشه من ایجاد میکنم به اسم مثلا دارم. خب پوشه رو باز میکنم، فایل وردپرس رو اینجا میریزم و فایل رو من اینجا اکسترکت میکنم. خب وقتی که اکسترکت ما انجام شد، یه پوشه به ما میده که به اسم وردپرس. تمام محتویات داخل این پوشه رو شما کات کنید و داخل پوشه اصلیتون برگردید و اینجا پیست کنید و بعد این پوشه وردپرس رو پاک کنید. خب الان تمامی فایل های مورد نیاز وردپرس اینجا کپی و نصب شدن. میریم سراغ شروع نصب وردپرس. خب برای دسترسی به پنل ومپ سرورمون ما میایم اینجا مینویسیم لوکال هاست. خب اسم پوشه ما اینجا چیه؟ دانیال. پس اینجا یه اسلش میذاریم، دانیال رو تایپ میکنیم و اینتر میکنیم. منتظر میشیم تا تنظیمات وردپرس لود بشه. خب اینجا ما باید الان زبون رو انتخاب بکنیم که ما میذاریم روی فارسی، روی ادامه کلیک میکنیم و منتظر میشیم تا مراحل بعدی لود بشن برای ما. خب به این مرحله که رسیدید، ما نیاز به چی داریم؟ نیاز به یه پایگاه داده داریم. خب یه نیو تب رو باز میکنیم، مجددا لوکال هاست رو میزنیم و اینجا روی PHP MyAdmin کلیک میکنیم تا PHP MyAdmin لود بشه. یوزرنیم دیفالتش روته و پسوردش هم هیچی نیاز نیست بنویسین، خالیه. گو رو میزنیم. خب اینجا ما یه نیو میزنیم و یه دیتابیس جدید ایجاد میکنیم به اسم مثلا Danial_DB. create رو میزنیم و توی پریویلیج هم چک میکنیم که همه اکسس ها به یوزر ما داده شده باشه. خب ما اینجا دوتا راه داریم. میتونیم از همینجا روی بزن بریم کلیک کنیم و میتونیم از همینجا ما نام پایگاه داده، نام کاربری و رمز عبورمون رو اینجا وارد کنیم. میتونیم این کارو بکنیم. یه راه دومی هم که وجود داره برای اینکه ما این مرحله رو بتونیم اسکیپ کنیم، این هستش که داخل همون پوشه دانیالی که ما ایجاد کردیم wp config sample رو ادامش رو حذف میکنیم و فقط wp config بمونه. بعد با نوتپد باز میکنیم و اینجا میبینید نوشته db name database name here, db username here و db password here. ما میتونیم اینجا اسم دیتابیسمون، اسم یوزرمون و پسورد رو اینجا بذاریم که اون مرحله اسکیپ بشه، یا اینکه میتونیم از همین طریق ما بنویسیم که پایگاهمون Danial_DB هستش و نام کاربریمون روته و پسورد هم خالی. به فرستادن کلیک میکنیم. وقتی که ما روی دکمه کلیک کردیم، وارد این صفحه میشیم که میگه مرحله نصبمون انجام شد و وردپرسمون هم با پایگاه دادمون ارتباط برقرار کرد و میتونیم که نصب رو شروع کنیم. خب عنوان سایتمون رو چی میذاریم؟ برای مثال ما میذاریم دانیال. نام کاربریمون رو هم دانیال میذاریم، یا بذارید عنوان رو وبسایت خودم danialweb.ir بذارم و اینجا یه پسورد به ما میده و
اینجا میتونیم حالا ایمیلمون رو بنویسیم و برای اینکه اول در ابتدا چون ما محتوای دمو میخوایم داخل سایتمون بذاریم، برای اینکه موتورهای جستجوگر سایت ما رو ایندکس نکنن از جمله گوگل، میتونیم این تیک رو بذاریم، کارامون رو انجام بدیم و بعد این تیک رو از تنظیمات خود وردپرس میتونیم برداریم که موتورهای جستجوگر تمامی اون صفحه‌های جدیدی که ما ایجاد کردیم با محتوای یونیکی که ساختیم و همه رو جمع آوری کردیم و طراحی کردیم، اون صفحات رو شروع به ایندکس کردن بکنه و خب اینجوری جلوگیری میشه از ایندکس صفحه‌های قدیمی شما داخل گوگل و خب برای سئو سایت شما خیلی نکته مهم و مفیدیه. خب ما اینجا کپی میکنیم این رمز رو و روی راه اندازی وردپرس میزنیم. البته اینجا خب برگر میاره. اینم برای اینکه ما بتونیم رد کنیم a@a.com من میزنم که فقط این مشکل رو از ما نگیره وردپرس و وارد بشیم. خب روی ورود میزنیم و وارد وردپرس میشیم. خب این پنل اصلی وردپرس ماست و یه سری آیتم هایی که اینجا به ما میده مثل پیشنویس سریع، وضعیت سلامت سایت، فعالیت هایی که انجام شده اخیراً داخل سایت، اخبار و رویدادهای وردپرس و تعداد نوشته ها و دیدگاه ها و برگه هایی که ما داخل وردپرسمون داریم. خب اینجا میاد به ما میگه که نسخه PHP مون پایینه و از نسخه 7 ما داریم استفاده میکنیم که خب برای وردپرس پیشنهاد داده میشه نسخه 7.4 به بالا بذارید که خب اکثر پلاگینا و قالب ها با این نسخه اوکی هست. ما فعلا از همین نسخه PHP 7 استفاده میکنیم و خب فکر میکنم برای ما مشکلی پیش بیاد. خب روی تنظیمات صفحه میزنیم، میتونیم اینجا رو یک مقدار خلوت‌تر کنیم که این مورد رو برمیداریم، که اخبار و رویدادهای وردپرس رو هم برمیداریم. خب یک مقدار صفحه ما خلوت‌تر میشه. خب الان یه دور ما یه بازدید داشته باشیم از سایتمون، ببینیم به چه صورته. یه برگه نمونه با یه ظاهر خیلی ساده‌ای داره. خب امروز من میخوام 4 تا از بهترین و قوی ترین پلاگینایی که برای امنیت وردپرس هستن رو بهتون معرفی کنم و یه سری راه و روش هم بهتون بگم که بتونید با استفاده از اونا این مورد رو حل کنید و امنیت سایتتون رو بالاتر ببرید. برای نصب پلاگینا شما نیاز دارید توی نوار کناری وردپرس روی افزونه ها و افزودن کلیک کنید و اسم این 4 افزونه‌ای که برای شما من روی صفحه گذاشتم رو داخل سرچ اینجا سرچ کنید و دانلود و نصب کنید. بریم که من این 4 تا رو نصب کنم و برگردیم برای ادامش. خب این 4 تا افزونه‌ای که ما نصبشون کردیم همشون رو که اسمشون لاگین لاکداون، سرکوری سکیوریتی، WPS، هاید لاگین و گوگل آوتنتیکیتور هست که دونه دونه میریم سراغشون و تک تکشون رو با هم بررسی میکنیم. خب میایم الان از WPS هاید لاگین اول شروع میکنیم. خب اینجا میاد آدرس ورود به پنل وردپرس ما رو برای ما گذاشته، مثلا لاگین، که اگر ما مثلا اینجا بیایم بزنیم لوکال هاست دانیال و بعد لاگین، ما رو ریدایرکت میکنه به صفحه وردپرسمون. خب من میام این آدرس ورود رو تغییر میدم به مثلا ورود، ذخیره میکنم. خب میگه که اکنون صفحه ورود شما اینجاست. این صفحه رو به بوکمارک های خودتون اضافه بکنید که بتونید وارد بشید. خب اوکی، ما الان میایم اینجا از سایت خارج میشیم. نکنید الان اینجا وقتی که این لاگین اینجا هست که آدرس ورود قبلیه، به ما ارور 404 میده. الان من بیام مثلا همین رو سرچ کنم میخوام وارد بشم، به ما ارور میده، میگه این صفحه نیست. من باید بیام اینجا به جای لاگین ورود رو بنویسم تا بتونم به پنلم وارد بشم. خب بعد اینکه ما این کار رو انجام دادیم و آدرس صفحه ورودمون رو تغییر دادیم، دومین کار مهمی که ما باید انجام بدیم استفاده از پلاگین لاگین لاکداونه که نصبش کردیم. اینجا میایم یه سری تنظیمات مهمی رو انجام میدیم که خب خیلی کمک میکنه واقعا به بالا رفتن امنیت سایت ما. مثلا الان مکس لاگین ریترایمون رو ما روی 3 قرار داده. اگر ما 3 بار رمز رو اشتباه وارد کنیم، به مدت 1 ساعت ما نمیتونیم به سایتمون دسترسی داشته باشیم با اون IP و خب این خیلی به ما کمک میکنه که اگه کسی خواست اتک بزنه به سایتمون، حمله بکنه و یا هک بکنه سایت ما رو، خیلی سنگ جلوی پاش میندازیم به قول خودمون که سرعت کارش رو پایین میاریم. میتونیم حالا مثلا به جای 60 دقیقه لاکداون ما بذاریم مثلا
120 دقیقه که 2 ساعت باشه، یا میتونیم کمتر و بیشترش کنیم که تمام این مقادیر دست خودمونه که میتونیم مقدارهاش رو عوض کنیم. خب نکنید ما اینجا داخل گوگل اودنتیکیتورمون یه سری آپشن ها بهمون داده. آپشن اول تو اسکرین ساینینه که مثلا خب وقتی که شما اون صفحه اولی که وارد میشید مثلا یوزرنیم پسورد رو میزنید، همونجا از شما گوگل اودنتیکیتور کد رو بخواد، یا اینکه مثلا شما یوزر پس رو بزنید ورود کنید بعد توی صفحه دیگه از شما بخواد که کد رو وارد بکنید. این برای اون اگر تیکو بذارید تو صفحه دوم باید وارد بکنید، اگر تیکو نذارید تو همون صفحه اول از شما کد رو میخواد. بعد اینجا میپرسه ازتون که خب از بین این رول هایی که داری، این نقش های کاربرا کدوماشون نیاز داشته باشن که حتما از گوگل اودنتیکیتور استفاده کنن. شما مثلا یه وقت میخواید فقط ادمینستریتور که خودتون هستید با گوگل اودنتیکیتور بتونید وارد شید که کسی نتونه جز شما وارد بشه. میتونید تمام رول ها رو بذارید، میتونید مثلا بذارید 2 تا از رول ها، مثلا رول ادیتور به یکی مثلا دسترسی ادیت دادید که تو سایتتون مثلا طراحی انجام بده، اون و خودتون فقط بتونید با گوگل اودنتیکیتور وارد بشید. خب یکی دیگه از پلاگینایی که به شما خیلی کمک میکنه پلاگین سکیوریه که این پلاگین لحاظ امنیتی به شما یه سری نکات رو میگه، یه سری کارهایی خودش انجام میده که باعث میشه سایتتون امنیت بالاتری داشته باشه. اینجا به شما یه پیشنهادایی داده که مثلا خب یه SSL سرتیفیکیت برای سایتتون بذارید، PHP سایتتون رو آپدیت کنید که خب ما PHP مون آپدیت نیست چون روی لوکال هاست داریم این کار رو انجام میدیم، و میگه که مثلا فایل ادیت کردن یعنی ادیت قالبتون رو دیزیبل کنید که کسی نتونه این کار رو انجام بده، که از طریق کدایی که خب داخل قالب سایت هستن هم میشه قطعا این کار رو انجام داد و به سایت نفوذ کرد. و یه سری نکات دیگه‌ای که گفته اینا رو رعایت بکنید که خب چند تا شما اینجا با هم انجام میدیم. این پلاگین رایگانه که میتونید از همون بخش پلاگین های وردپرس شما این پلاگین رو اضافه بکنید و خب قطعا هر پلاگین فری یه نسخه پریمیومی هم داره که خب ما داخل ایران متاسفانه دسترسی اونقدر زیادی نداریم به این پلاگین ها و خریدشون از سایت های خارجی. خب بریم سراغ اون چند تا نکته امنیتی که من بهتون میخوام بگم که اضافه بکنید به کدای سایتتون که از این حمله ها جلوگیری بشه. خب اینجا ما نیاز داریم یه قطعه کدی که روی صفحه بهتون نمایش میدم و توی پوشه WP کانفیگمون اضافه بکنیم. روی WP کانفیگمون راست کلیک میکنیم و Open with Notepad. با نوتپد این فایل رو ما ادیتش میکنیم. خب هر قسمت از کد که دوست داشتید داخل تگ PHP میتونه مثلا اینجا باشه، میتونه آخر کد اضافه بکنید. اون کد رو پیست میکنید که اجازه ادیت فایل های قالب رو از کاربر میگیره. یعنی مثلا شما نمیتونید ادیت بکنید فایل های قالب رو تا زمانی که این کد تروه. اگر میخواستید ادیت بکنید و اجازه نداشتید از اونجا، این ترو رو مقدارش رو به فالس تغییر میدید و فایل رو سیو میکنید و شما میتونید مجدد فایل قالبتون رو دستکاری کنید و داخلش تغییر ایجاد کنید. خب یکی دیگه از کارهایی که باید انجام بدین اینه که داخل پوشه WP کانتنتتون قسمت آپلود اینجا شما یه نیو تکست داکیومنت ایجاد میکنید با نام .htaccess. خب این فایل رو سیو میکنید، بازش میکنید و این قطعه کدی که روی صفحه هست رو وارد میکنید و گزینه سیو رو میزنید. این قطعه کد چی کار میکنه؟ این قطعه کد میاد از همه افراد تمام پرمیشن هایی که دسترسی اون افراد به فایل هایی با پسوند PHP هست رو میگیره که اون فرد نتونه هیچ تغییری و یا دسترسی داشته باشه به فایل هایی که پسوندشون PHPه، مثل فایل های اصلی قالب، مثل فایل های خود اصلی وردپرس. حتی تمام این اکسس ها رو از اون کاربرا میگیره و اگر خواستید مثلا خب دسترسی داشته باشید که بتونید استفاده کنید، میتونید اسم این فایل رو عوض بکنید یا اینکه این فایل رو دیلیت کنید بعداً مجدد ایجاد بکنید. خب اینم بود از این آموزش. امیدوارم تونسته باشم بهتون کمک کرده باشم و چیزهای جدیدی یاد گرفته باشید و امنیت سایت های خودتون رو بتونید بالا ببرید و هک نشید. خیلی خوشحال میشم اگر به آدرس وبسایت من که این پایین به شما داره نمایش داده میشه سر بزنید. تا آموزش های دیگر، بدرود.